در وفای عشق تو مشهور خوبانم چو شمع، شب نشین کوی سربازان و رندانم چو شمع. کوه صبرم نرم شد چون موم از دست غمت، تا در آب و آتش عشقت گدازانم چو شمع. بی جمال عالم آرای تو روز من شب است، با کمال عشق تو در عین نقصانم چو شمع. رشته صبرم به مقراض غمت ببریده شد، همچنان در آتش هجر تو سوزانم چو شمع. گر خمیت اشک گلگونم نبودی تندرو، کی شدی پیدا به گیتی راز پنهانم چو شمع. روز و شب خوابم نمی آید به چشم می پرست، بس که در بیماری هجر تو گریانم چو شمع. در میان آب و آتش همچنان سرگرم توست، این دل زار و نزار و اشک بارانم چو شمع. در شب هجران مرا پروانه وصلی فرست، ورنه از آهم جهانی را بسوزانم چو شمع. سرفرازم کن شبی از وصل خود ای ماه رو، تا منور گردد از دیدارت ایوانم چو شمع. همچو صبح هم یک نفس باقی است بی دیدار تو، چهره بنما دلبرا تا جان برافشانم چو شمع. آتش مهر تو را حافظ عجب در سر گرفت، آتش دل کی به آب دیده بنشانم چو شمع.